ولی با هر فیلم جدیدی یه دنیای جدیدی رو انگار کشف می‌کنی، یه زوایایی که تو فیلم‌های قبلی شاید فرعی بودن، کمتر بهشون نگاه کردی، اینجا میشن اصلی و این مسیر رو، همون مسیر رو میری، ولی باز به نظر میاد که داری عمیق، ادعا اینه که آدم بتونه عمیق‌تر بشه فیلم به فیلم. اولین بار فیلم اصغر فرهادی امروز 22 تیر در جشنواره کن اکران شد و اولین یادداشت توسط شارلوت پاوارد منتقد فیلم منتشر شد که به بررسی این یادداشت میپردازیم و هیچ اسپویلی در این ویدیو وجود نداره، چون من خودم هم هنوز فیلم رو ندیدم و میخوایم که از تصاویری که از این فیلم در اومده و یادداشتی که برای این فیلم نوشته شده توسط یک منتقد خوب بررسی کنیم که فیلم جدید فرهادی میخواد چی بگه. پس با من صابر جعفری همراه باشید. من میگم 2500 سال پیش نشته این همه راه میبدن تا ای بالا سر خاک مرده هاش. در این یادداشت اومده که فرهادی بازگشتی درخشان به ایران داشته و چهارمین حضورش بعد از جدایی، گذشته، فروشنده، الان با فیلم قهرمان هست که در فیلم‌های گذشته فرهادی قهرمان وجود نداره. مثل فیلمنامه‌های قدیمی و کلاسیک که یک قهرمان همیشه وجود داشت در فیلم‌هاش، در فیلم‌های قبلی فرهادی قهرمان وجود نداشت، ولی در این فیلم که اسمش قهرمان هست، امیر جدیدی که اولین حضورش و تجربهش با اصغر فرهادی هست و نوید یک بازیگری خوب رو امیده، چون در فیلم‌های قبلیش بسیار خوب ظاهر شده و جایزه بازیگری سال گذشته سینما ایران رو گرفته، این فیلم یک قهرمان داره و قهرمان اصلی حالا به چالش کشیده شده. حتما فرهادی یک پیامی داره که از فضای ملودرامی مدرن ممکنه که فاصله گرفته باشه و یک بازگشتی انجام داده باشه با وجود یک قهرمان در فیلمش. مثل درباره الی، قهرمان یک تریلر روانشناسان است که یک بازگشت دوباره برای فرهادی محسوب میشه. خلاصه داستان میگه که رحیم از زندان مرخصی گرفته و نامزدش پولی پیدا کرده که اون به خاطر بدهی زندان بوده و نامزدش معتقده که اون بیگناهه و پیشنهاد میده که اون پول رو بیا برای بدهی استفاده کنی، ولی اون این کارو انجام نمیده و تبدیل به یک قهرمان در محل و شهر خودش میشه. مثل جدایی، قهرمان هم در روابط بسیار پیچیده عمل میکنه و همونطور که آقای فرهادی در مصاحبهش در فیلم همه میدانن که ازش پرسیده بودن چرا فیلمی که در اروپا میسازی آدماش پیچیدگی ندارن، ولی زندگی و شخصیت‌های فیلم‌هایی که در ایران ساخته میشه توسط فرهادی چرا اینقدر پیچیده است، و فرهادی جواب داده بود که در اروپا اینقدر که همه چیز روح هست و آدم‌ها ساده و یک دست هستن و چیزی برای پنهان کردن وجود نداره، پس پیچیدگی در آدم‌ها و روایت و قصه وجود نداره، ولی ایران همواره داخل و خارج خونه آدم‌ها متفاوت زندگی می‌کنن و به همین دلیل روابط، زندگی و شخصیت پیچیده‌ای دارن. و یک جای دیگه هم آقای کیارستمی ازش پرسیده بودن درباره شعر و آقای کیارستمی توضیح داده بود که در اروپا شعر اصلا به اون معنی که در شرق وجود داره شعر نیست و یک ادبیات قافیه گونه است. چرا؟ چون که حتی ادبیات اروپا هم نیاز به پیچیدگی نداره، مردمش نیاز به دروغ گفتن یا متفاوت بودن در بیرون و درونشون ندارن، برای همین شعر فقط در شرق معنی اصلی خودش رو داره، چون همیشه باید یک زبانی رو ما تبدیل کنیم، از استعاره و تشبیه استفاده کنیم تا بتونیم که حرف اصلی خودمون رو بزنیم. برای همین فیلم هایی که در ایران ساخته میشه پیچیده است و این جامعه کنترلگر و بسته باعث میشه که یک قهرمان رسوای شهر بشه یا بالعکس، و باز هم تفاوت شرق و غرب در فیلم دیده میشه که همه چیز در غرب قابل مذاکره است ولی هیچ چیز در شرق قابل مذاکره نیست و شخصیت‌های فیلم تا حد آخرشون پیش میرن. و صحبت از رسانه شده در این یادداشت که رسانه چقدر میتونه امید یک جوان رو به یک بحران تبدیل کنه
و این نقد به رسانه شاید اولین بار باشه که توسط فرهادی در فیلماش انجام میشه و فضای مجازی و رسانه رو ممکنه که به چالش کشیده باشه. و مکان فیلم شیراز و تخت جمشید انتخاب شده، جایی که مهد تمدن و اولین تمدن بشری توسط کوروش و هخامنشی به وجود اومده و لوکیشن فیلم بی‌منظور نیست که در اینجا اتفاق میفته. و با انتخاب این لوکیشن، مثلا در فیلم فروشنده ما نقد به انقلاب و نقد به این جامعه 40 سال گذشته داشتیم که یک جایی بابک کریمی به شهاب حسینی میگه که باید کلن یک بار این شهر خراب بشه و دوباره ساخته بشه. و در فیلم های مثل درباره علی، درباره قضاوت، دروغ، نقد به جامعه، نقد به فردیت و هویت بود. اما با انتخاب لوکیشن شیراز و تخت جمشید حتما فرهادی نقدی به تمدن بشری داره. و این دوتا رو که کنار هم میذاریم، رسانه و تمدن بشری، من یاد یکی از بخش‌های کتاب زمین از دریچه آسمان مصطفی ملکیان میفتم که در جایی میگه که هیچ وقت با تمدن بشری و ورود تکنولوژی و پیشرفت تکنولوژی حال آدم‌ها بهتر نشده. ممکنه فیلم فرهادی هم در این مورد به چالش کشیده ورود فضای مجازی و ورود رسانه رو به تمدن بشری و نقدش باشه به همین مطلب. به هر حال برای ما ایرانی‌ها که تا 2-3 ماه دیگه قرار هست اکران بشه، منتظر میمونیم که ببینیم داستان واقعی و حرف اصلی فرهادی چی هست. بی‌صبرانه منتظریم و من خواستم که این رو در این ویدیو با شما به اشتراک بذارم و هیجان و ذوق خودم رو اعلام کنم که خوشحالیم از اینکه دوباره فرهادی فیلم ساخته و باعث افتخار هنر و سینمای ایران شده. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین و از سابسکرایب، کامنت و لایک من رو بی نصیب نمیذارین. در ویدیوهای بعدی تمام فیلمهای فرهادی رو من تحلیل کامل کردم، جز به جز صحنه ها و مقایسه شون میکنم با همدیگه و یک سورپرایز دارم براتون به زودی که با یک گروه خیلی حرفه‌ای موسیقی برای هر فیلم فرهادی قرار هست که یک ترانه درست کنیم و یک موزیک ویدیو به نسبت دکوپاژ اون فیلم درست کنیم، علاوه بر آموزش موسیقی و موزیک ویدیوهایی که در کانال قرار میدیم توسط من و گروه. موفق باشین، همراه ما باشین.